این کتاب شریف وسائل الشیعه مرحوم شیخ حر عاملی جزء ثانی، در اینجا این باب اینه که حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن حف الشوارب و عفو اللحم، که اینا را سبیل میگن، درست در افغانستان بروت میگن، بروت ها را، سبیل ها را اصلاح کنید، ریش را نزنید، ریش را نزنید. زدن ریش این ممنوع. ولا تشبهوا بالیهود، اما ریش را دیگر مثل روش علمای مخالفین که ریش بزرگ میگذارن، ریش تا اینجا، اون مثل علمای یهود، این کار را نکنید. ریش بزرگ ممنوعه، ریش بزرگ مانند این ریش علمای یهود را شما ببینید الان در اینترنت، ریشایشان بسیار بزرگه. علمای اهل سنت هم ریشایشان خیلی بزرگه و بعضی از شیعیان هم اینچینه، علمای شیعه هم این را ممنوع کردن. بله، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که نحن نجز الشوارب و نعف اللحیه، فرمودند که ما سبیل ها را کوتاه میکنیم، میچینیم، میگیریم، اصلاح میکنیم، اما ریش را میگذاریم. خلاصه ریش را گذاشتن این امر پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم و تراشیدن ریش منع شده. حالا به چه اندازه باشد؟ اندازش اینه که از یک مشت دراز نباشد، از یک مشت دراز نباشد. اگر کوتاه از اون باشد ایرادی نداره، اما از یک مشت درازتر نباشه. خب آقا سایز 1 یا 2 باشه خوبه یا نه؟ سایز 2 همین ماشین تریم که است، تریم. بله، فقط نتراشید دیگر، سایز 2 3 ایراد نداره. خب